مزاحم اوقات شما بشم. منتها این آقای بهرامی زنگ زد، اولا که اصلا متوجه نیست که ایام محرم و وقت خنده و مسخره بازی ها نیست. درست. با اون شب که ایشون داشت با شما به اصطلاح مناظره میکرد این حرفا، اصلا من فکر کردم که ایشون داره شوخی میکنه و داره مثلا دولت و یا اون چیزی که طرفدارشه داره به مسخره میگه، ولی دیدیم نه، راست راستی مثلا داره طرفداری میکنه ایشون با این حرفاش. حالا در صورت یه نفری بود میگفت من آنم که رستم بود پهلوان. این آقا واقعا تو ذهنش این مسئله جا افتاده که من آنم که رستم بود پهلوان. آقا بلند شد دنبال کار زندگی. این آقا اومده توی سایت مایت های همسال مال خودش رابط رو انداخته که من تنها کسی بودم که تو این دنیا تونستم 2 ساعت با آقای اللهیاری مناظره بکنم. خب این دوکون میخواد باز بکنه، این خودشو مسخره کرده. کسی که زنگ بزنه گوشی رو بده زنش، دیگه تو اول هم بزن پشت زنش قایم شه، بعد یه هواشای گوشی رو بگیره ببینه تو چه آدم مسخره دقل بازیه. خب چی بگی آدم تو کانال اهله بیت نمیتونه حرفی که لیاقت این مسخره باشه بزنه. آقا دستفوس شما استماس دعا داشتید. سلامت باشین. خداحافظ شما. خدا سلامتی بده. بله لازم من نبود آقای بهرامی خانم محترمشون را زحمت بدن که تا صحبت بکنن. او خودش هم زنگ میزد ما جواب میدادم، چون من خودم در ایمیل بهش گفته بودم برنامه زنده زنگ میزن تا من جواب حرفتون را بدم. و بله بینندگان عزیز، جواب حرف ما با آقای بهرامی همینه که ما با ایشان مناظره خیلی خوشحال میشیم مناظره بکنیم، به شرط اینکه ایشان تنها نیاین. یکی اساس هاتی یا منبری های شناخته شده جماعت طرفدار آقای خامنه‌ای با ایشان همراه باشند، در اون صورت من حاضرم با ایشان مناظره کنم. سلام علیکم. سلامت باشی، عزت زیاد جانم، بفرمایید. ان شاء الله عزاداریاتون مقبول حضرت زهرا علیه السلام واقع بشه. خدا سلامتی بده، خدا عافیت بده به حضرت عالی. متشکرم. اگه اجازه بدین راجع به این آقایی که با شما مناظره کردن، ما قبل از اینکه ایشون مناظره بفرمان ما گفتیم که آقا لطف کنید اگه میاید مناظره کنید حدیث و دلایل قرآنی و اینا بیارید. ایشون که قبل از اینکه حالا مناظره کنن که فرمودن بله و غیر از این نیست و ما عقلمون رو میاریم، ما از ایشون خواستیم عقلشون رو فوق حدیث قرار ندن و فوق قرآن هم قرار ندن، ولی ایشون حتی اون عقل رو هم رعایت نکردن. ما اون موقعی که ایشون مناظره میکرد ما همینجور مینوشتیم و اینقدر تناقض در این صحبت ها بود و من سرزنشش نمی کنم بنده خدا، چون که هر کس وارد شعار دادن و اینا بشه ناخودآگاه تناقض به وجود میاره و اونایی که بحث علمی میکنن میدونن هیچ وقت وارد شعار دادن و اینا نمیشن، چون میدونن خودشون رو گیر میندازن. اما این آقا حالا به قول شما خیلی ذوب شدن در یه چیزی که حالا خدا میدونه، یه مطالب علمی رو فراموش کردن که رعایت بکنن و مسئله اهانت رو انتقاد کردن قشنگ مشخص از کدوم قماش از جامعه ایران هستن، بخاطر اینکه تمام صحبتاشون همش کنایه بود و حالت میدونیم پنهانی میخواستن مثلا اتهام بزنن. و بعدم این ایمیلایی که شما الان گذاشتید خوندید واقعا نشون میداد که دیگه اصلا ایشون داره چی میگه. نه حالا ایشون به جای خودش، من فکر میکنم اجازه دادن بیشتر به این آقا که بیاد اینجا مناظره بکنه چیز علمی به دانش ماها اضافه نمیکنه، فقط اینه که این فکر میکنم قصدش اینه که اینجا رو به صورت یه تریبون ولایت فقیهشون قرار بده و هرچی که اون شعارهایی که بین خودشون میدن رو بیاد اینجا بیان کنه. درست. حالا این از این مطلب دوم که اگه وقت باشه اجازه بدین. بله. واقعا من متاسف میشم وقتی که این مخالفین زنگ میزنن و این صحبتهایی که میکنن واقعا ما رو جریحه دار میکنه، ایمان ما رو جریحه دار میکنه. میان آیه قل الامر رو دلیل میاری برای یه آدمی که اصلا شما میدونی اول الامر چه، این همه این درس ها آقای اللهیاری اینجا توضیح میدن از احادیث از روایات که این اول الامر که شما هنوز میخوای میگی اول الامر مثلا رهبر شما مثلا مثل اول الامر شما. خب همین مطلب رو که شما میگی تو عربستان هم همین و اونا هم همون فاسدار اول الامر خودشون میدونن، فرق شما با اونا چیه؟ و واقعا این محصول دست همین تئوریه، همین تئوری شوم که محصولش اینه که یکی بیاد بگه امام زمان غائبه فما چی کار بکنیم، یا بیاد بگه این اول الامر ماست. واقعا اصلا متاسف میشم آدم میمونه توش بگه اینا
توصیه که من برای این آقا دارم که خیلی جوون بود و فکر نمی‌کنم واقعا اینا بعضیشون واقعا منظوری ندارن، اینجور غرق شده در این افکارن. من توصیه‌ام به ایشون اینه، چون که گفتم مال من سارم که من بهش توصیه می‌کنم و به افراد شبیه ایشون بیشتر زیارت عاشورا بخونید، چون فقط اون هدایت می‌کنه آدمو و این حرفا و این چیزا. چون شما انقدر دلایل واضح دیدید، کتاب و برهان و بحث و مباحثه و اینا دیدید، ولی باز میاید همون تعصب خودتون رو که یه مسئله سیاسی رو همینجور برای خودتون کردید بوت و قرارش دارید فوق اوامر ائمه علیهم السلام، میدونید اونو میایید میخواید بیان بکنید. این فقط خدا شما رو هدایت میکنه انشالله. آقای علایانی متشکرم، سلامت باشید سرور من، خیلی ممنونم، خدا نگهدارتون باشه، سلامت باشید، خیلی متشکرم، خدا خیرتون بده، خدا عافیت بده، خدا به شما انشالله توفیق بده. من دعاگوی حضرت عالی هستم، شما خیلی برادر مخلص و مؤمن هستید، خدا عزت بده. سلام.